از زندگی چیزی نفهمیدم. هی واسه خوشبختیم جنگیدم. دورم همش دیوار بود و من هر چی که گشتم در نمیدیدم. از آسمون واسم بلا بارید، روحم پر از زخمای کاری بود. دنبال دنیای خودم بودم، سهمم یه دنیا بدبیاری بود. از بس که شب کابوس میدیدم، خواب از چشمای من فراری بود. با قرص‌های خواب حتی باز شبهای من با بیقراری بود. ای کاش میشد تا از این زندان یه در بسازم رو به آزادی. راحت بشم از همه زخمام و تموم دیوارای اجدادی. جایی برم تا آرزوهامو با روح و جونم زندگی کنم. جایی که با احساس آرامش فقط بتونم زندگی کنم.